سلام به همگی. میبینی که علی رخت مختار رو میگم رخت ملافه های رو تخت رو شسته و ملافه های دوشک ها رو شسته و چون بیرون آویزون نمی کنم چیز خوبی نداره، نمایی خوبی نداره و اینجا آویزون کردیم روی پرده. من بخواب نام داریم آماده میشیم بریم بیرون، ولی قبلش گفتم این ویدیو رو براتون بگیرم بعد بریم بیرون. انجلا آلوارو یادش بخیر، موقعی که ما آمدیم اینجا من از ایران برای خودم آوردم. من همیشه بعد از همون که وقتی مثلا میرم همون میام میزنم به صورت هم، جل آلوارش خیلی خوبه. تو ایران هم هست برای دوستانی که چیزن من استفاده میکنم، بعد مثلا از همون میام چون پوستم خشک نشه میزنم، واقعا معجزه میکنه، واقعا معجزه میکنه این جل آلوارا. بعد با دیسپلاشم که حتما تو تابستون استفاده بکنید، علاوه بر اینکه بدنتون خوشبو میکنه خیلی برای پوستم خوبه. خب حالا بریم براتون این موضوع رو تعریف بکنم، که موضوعی میخوام براتون تعریف بکنم که واقعا ببینید یه تینه پتو دیگه علی آویزون کرده. من معمولا پرده ها رو آویزون میکنم، اینجا هم دوباره آویزون کرده، اینجا هم آویزون کرده، این هم انقدر بدبوه اصلا این مارک نگیرید. خب میشه یه توضیح بده خریدیم این همه میدونن دیگه؟ نه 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 خیلی خب بچه من... این تیا ببینی چجوری کار میکنه، خیلی مثلا خوبه. خب مخزنش چیز آف میزن از یک فیست میزنیم و قشنگ خودش مزید و اینقدر کف خوشبو میکنه. این قبل از که بریم سراغ ماجرا که میخوام برات توضیح بدم که برق از سرتون میپره، اینم توضیح بدم که مامان اینا برام جارو خریدن، من برات ولاگش گذاشتم حالا بریم پایین ولاگش حذف کنم. برام جارو اینا گرفتن، جارو قبل مو سوخته بود، خاک تو سرش مارک همین استیوز بود. علی خب ما گارانتی داشت خدایی که 2 سال مثلا داره گارانتی میتونیم پس بدیم. من از این ته مخزنی ها من گرفتم. حالا خوبی این ته چیه؟ دیگه نمیخواد جارو رو اون جارو به این گندگی رو حمل بکنه و خود هر روز جارو بکشی. جنس سرامیک های ما هم یه طوریه که مثلا نشون بده ارفان سرامیک ها رو، جنس سرامیک های ما اینه که سرامیکش بد نیست، خوبه، ولی مثلا وقتی موی روی زمینه یا مو که نه، ولی همین گرد و غبار رو اینا رو زمین میشینه نشون میده، بعد تو این تو من روز یک بار خونه رو تهی بکشی. برای همین این تهی مخزنی ها که خواهم که میشه تهی میکشی و این مو از بمیره. خوبش هم اینه که مواد ضد عفونی کننده توش داره و از همه بهتر که خوشبو هم هست، کف خونه رو خوشبو میکنه. اینا گفتم بهتون توضیح بدم که وقتی محسس چیز بدونیم. حالا توضیح بدم توجه داستان ماجرای که میخوام به دوستان توضیح بدم. آره دیگه هوا هم گرم شده. اینقدر من یه دست روی مبلش سه بودم، یه دست احساس کردم دارم بدن داره میپزه. چون اخبار گفته بود 3 روز پیش گرمترین هوای کره زمین بود. توی حالا دوستانی که توی تگزاس زندگی کنن، اگر چنل ما در نگاه میکنن ما رو، میگن اینقدر هوای تگزاس گرمه که چراغ راهنما اونجا آب شده از گرما، چراغ راهنما رانندگی. حالا بگذاریم بشینم گرمم خوبه، بشینم اشکال نداره. نه دیگه من الان برن چایاشونو بریزن و بیان ببینیم داستان چیه. مجرد از این قرار بود که سال 85 بود، تقریبا 85 بود که ما با چند سالت بود؟ 85 85 5 سال 1300 5 سال 1385 چند سالت بود؟ 5 درسته. بعد ما با من از جایی یادمه، ما با یه خانواده دوست شدیم. خب یعنی بابا مثلا قبلا با اون 30 سال دوست ما بودن، 30 سال. حالا من میگم 85، یعنی من از اینجا دیگه یادمه که مثلا شناختم ایشون. میخوام خب بعد توضیح بدم دیگه، نمیذارم تو حرف بزنم گازت بگیرم. بعد سال 85 آقا من از 85 توضیح میدم بهتون. خلاص دوست 30 ساله مامان بابای ما بودن اینا، این دیو صفت ها. حالا میگم دیو صفت دارم خودم این صفحه دارم رو باز بکنم، تو چنل اصلی که نمیدونم لاغر اینجا باز بکنم. خلاصه ما بالا رفت آمد. این بعد دوستانه که اینقدر میگن دوست خوب، بابا دوست خوب نیست، چه 50 ساله چه 60 ساله دوست خوب نیست. این نظر عقلیه من دارم، خیلی میگن خوب بابا دوست مثل خانواده نیست. بعد موقعی رفت آمد میکردیم، این مردک که اسمش نمیگم الان چون اصلا ارزش داره اسمش رو میگم، ولی میگفتم ولی ارزش نداره، یه ماشین اجاره میداد به اینو.
بعد مثلا زنش هم با مامان دوست بود، شوهرش هم با بابای من دوست بود، با هم رفتم خونه خانوادگی میکردیم، این میومد خونه ما، ما میرفتیم خونه اون. و این میگن که مثلا بچه از بچگی حس میکنن، مثلا آدمی که انرژی آدم رو حس میکنن به قرآن، به کلام الله مجید. من حس کرده بودم این پیرزن رو میمونی تا حس کرده بودم سمایی میخوری حس کرده بودم که اینا دیپ صفتن. اینی مثلا وقتی اینا میمدن خونه ما، من بدم میمدن که مامان اینا غلط میکنن میان خونه ما. و مامان میگفت نه مثلا بچه هاش، دو تا بچه هم داشت، یه پسر یه دختر، نه مثلا بچه هاش خیلی دوست دارن. مثلا همسده بودن؟ همسده ما بودن اون موقع 16 سال دست. نه بابا مثلا متولد 72 یکیشون یکیشون 60 خورده ای بود، متولد 1360 خورده ای بود، یکیش هم اوایل دهه 70. بقول از دلیل گپ شو بابا شهر کجا بود. بعد جونم براتون بگه آره ماما اینا برای چی میان خونه ما اصلا؟ ماما گفت زشته، آخه گفتن خونه ما رو دوست دارم. غلط میکنن، خونه ما رو دوست دارم. خلاصه رفتم بعد هم ما میومدیم اونا میرفتن، بعد من میرفتم خونهشون، اینقدر من از اینا بدم میومد که مثلا ایست خونهشون رو خراب میکردم، مثلا دیوارشون رو خراب میکردم. نمیدونم چرا این کار اون حس با اینکه مثلا اینطوری بچه‌ام نبود، ولی انگار اون حس علی کلا وقتی که مثلا حسش خیلی درسته. مثلا وقتی میگه یه آدم بده، واقعا آدم بدیه. نمیخوام بگم من چی دارم، ولی انگار این حس رو خداوند در وجودم گذاشته. حالا براتون اینجا شماره رو میذارم، اگه میخواین میتونم براتون بگم آدم زندگیتون کدومش خوبه یا بد. بعد جونم وقتی آره خلاصه که تا به یه حدی رسید، من پای حدی رسید که اینا خیلی مشکوک شدن. آقا یه سر حرکاتشون عوض شد. مثلا ما یه شب خونه اینا، مثلا من عرفان یه شب خونه اینا مونده بودیم، شبش ما رو بردن پارک، شبش ما رو بردن پارک. این زنی که مثلا هرسم خیلی ترسدم، مثلا میگم زنی که این زنی که من تو پارک گذاشت، رفتم سرسل سواری، بعد یه دفعه گفت من تو وایس دادم، بعد من رفتم سرسل سواری دیدم زنی که نیست. تو اون ور بودی، تو چه ساندویچ می‌خوردی؟ دیدم این زنی که من گوشه نیست. بعد من اینقدر گریه کردم آخر خودم شما رو پیدا کردم، دیدم زنی که داره ساندویچ کوفت سل میکنه. مثلا انگار اینقدر خاطره بعد رو کردم ذهن من بوده اون خاطرات. بعد گفتم که بذار با تمام وجودم تعریف کنم این خاطرات رو براتون. خدا از اونجا شد که من متوجه شدم. بعد خیلی زنی که تو دعا میگم زنی هستم، خیلی خانومه تو دعا نویسی بود. میدونی چی میگم؟ مثلا هی دعا میگرفت، هی دعا میذاش. بعد منم متوجه میشدم اون موقع که این کار خوبی نیست. اصلا کلا دعا نویسی کار خوبی نیست که تو برای این دعا بگیری، برای اون من بگیری. من که مثلا به اینا اعتقاد ندارم که اصلا، حتی به اون کسی که برای طرف دعا میگیره خدا من 100 برابر میذاره تو کاسه اون طرفی دعا میگیره. یعنی چی شما میگین مثلا اگه دعا نویس بیلزم بود دم در خودش باشه، خودش رو گول میزد، برای خود دعا میخوند پولدار میشد. خلاصه میگم مثلا این دعا اینا مثلا اعتقاد ندارم به این دعا اینا. آقا سرتون در نمیارم، یه دفعه دیدم که اینا دارن نفوذ میکنن به خانواده ما. احساس میکنم مثلا دارن به هم میریزن، بین مامان و بین بابا هی دعوا را میندازن. اگه دارین ویدیو رو میبینید الهی درد بی درمون بگیرید. دیدم طاقت ندارم، قد نکنم. بذار من حرف دلمو بزنم. هی دارن دعوا را میندازن بین مامان و بابای ما. من خیلی میترسیدم، من عرفان این فرق بزرگ بله، من عرفان خیلی میترسیدی من. بعد مثلا حالا اون کسی که بچه دارن وقتی بین پدر مادر دعوا میشه، اون که بچه دارن اونا بیشترین صدمه رو میبینن تو زندگیشون. برای همین من بعد اون کثافتی آشغال که خونه ما بوده، وقتی مثلا ما بای ما با هم دعوا شد، اونا مثلا خوشحال بودن انگار تو چهرهشون میخندیدن. بعد اون زنی که مامان منو پر میکرد، اون بابای منو پر میکرد. الهی خدا اینا رو میگم که بفهمی که آقا زوم بریم دوست 30 ساله چه 50 ساله چه 60 ساله، هر چقدرم خوب هر چقدرم عالی، آقا اعتماد نکنید دیگه. چی شد که واقعا به هیچ کس اعتماد نکنید هیچ وقت؟ فقط اگه خواستیم به علی اعتماد کنید، علی آدم خوبه. من هستم، من به خدا دوست خوبتون میشم، ولی حتی به منم اعتماد نکنید. این مردی که برگردیم به جایی گفتم ماشین اجاره میکنه، این مردی ماشین اجاره میکرد، چه میدونم سوزوکی و لنکروز و مازاراتی اینا سانتافه اینا اجاره میداد به این و اون. حالا ببانن چقدر تو ماشین مردم هم چیز میز کش میرم. حالا من گناهاشو نمیشورم، اما شنیدم که دارم میگم حالا اگه دوزیده باشه گناهاش پای خودش. بعد هم میگم آدم تهمت زنی هم نیستم به هر حال. بعد
خلاصه جونم براتون میگه که سر بابای من کلا گذاشت. ترسیدم. گفت که مثلا بابای من گفت مثلا تو مثلا بیا یه ماشین بخر بده به من، من اجاره میدم. تو حال خوش دست میزنی. پولشو میدم به تو. بعد بابای من گفت باش. حالا سال به هر سختی بود بابای من پولی جور کرد و ماشین چیز کرد. ماشین جور کرد داد به این مردی که فلان فلان شده بی خدا از همه خبر. ماشین رو خورد. دو تا ماشین بود. دو تا سانتافی سفید بود. دو تا سانتافی سفید اون موقع سال 86 افان چقدر میشد؟ 50 میلیون. نه چی میشد؟ 60 میلیون. یه سانتافه 64 میلیون. 64 میلیون بود یه سانتافه. میشد 130 میلیون فکر کنم. دو تا سانتافه اون موقع خرید با 1000 تا قلقرس. منظورم قرض و پوله. پول سانتافه رو خورد، یه آبم روش. بعد اینا دیگه رفتن. از زندگی ما رفتن بیرون دیگه تموم شد. ولی حالا چه اتفاقی افتاد برای این آدم؟ این آدم دقیقاً 4 سال بعدش یک رستوران باز کرد. یک رستوران باز کرد. شما الان برید تو اینترنت سرچ کنید براتون میاد. رستوران مطمئنی؟ گوش کن. میگم برید سرچ کنید براتون میاد. گیر نه برید سرچ کنید رستورانی که موقع افتتاحیه‌اش آتش‌بازی ترکید. اینو سرچ کنید. آره دیگه یه رستوران باز کرد. افتتاحیه رستوران آتش‌بازی بود. بعد سقف اون رستورانش مثلا حالت پارچه توری بود، تزیین کرده بود و اینا. موقعی که آتش‌بازی کرد این آتیشاش خورد به سقف اون پارچه، کلا آتیش گرفت رستورانش. میگن چوب خدا تو اصلا من نمیدونم این آدم کسی بود که مال چیز اسرار شد. این آدم کسی بود که مال یتیمم خورده بود. اون کسی که بابا نداشت میمد مثلا دو تا بچه بودن باباشی مرده بود، اونا رو خونه بیرون کرد خودش رسید اومد یا خونهشون گرفت. مال یتیمم تو خورده بود. بعد چیزش رتنانش کلا سوخت. چه اطلاعاتی داره؟ جزخاله شد. بعدش هم من متوجه شدم که این آدم حالا من تا اونجایی که خبر دارم شنیدم سرطان هم مثل گرفته بود. همه جای بدنش سرطان زده بود که حالا ما به آرزوی مرگ کسی نداریم. ما آرزوی مرگ دشمن خودم هم نداریم. شده همه تنش سالم باشه ولی که سرطان همه جای بدنش زده بود. خب الان حالش تا اونجایی که من میدونم خوب شده. حالا 5 سال پیش گفتن درمان شده ولی خب زرش کشید دیگه. میگم که به هم بدی نکنید. دختر بی همه چیزش یک دو سال پیش به پیج نیلوفر پیغام داد سلام نیلوفر جون خوب هستین؟ من دختر عمو فلانی هم. بعد نیلوفر گفت ببخشید عمو فلانی کیه؟ همون کلاهبردار بی همه چیز که سر ما رو کلاه برده. ببین چقدر آدم ها پررو که پیغام هم میدن. خلاصه خواستم اینو دوستان بگم اگر حرف من گوش بکنید که قاعد با آدما چیز نکنید. اینقدر با آدما اعتماد نکنید. فکر نکنید که آدما دوستشو. حتی به منم اعتماد نکنید. راز دلتون رو به کسی نگید. بهترین دوستاتون، بهترین رفیقاتون خودتونید. خودتون هستی و خانوادتون، پدر، مادر، خواهر، برادر. من نمیگم با آدم ها قطع رابطه بکنید. من میگم که با یک آدم اینطوری دوست نشید. سه روز به این سر میزنید، 10 روز زنگ نزنید، یک ماه باش بریم بیرون. من اینو دارم بهتون میگم. با آدم ها اعتماد نکنید. گفتم داستانم براتون تعریف بکنم. آن بریم بیرون ببینیم چه خبره. من پاشیم بریم بیرون چه خبر. خلاصه که چنل اصلیمون هم دست ندین. این ویدیو رو هم ببینین و لذت ببرین.